سلام رفقا، امیدوارم حالتون عالی، تنتون سالم و روزگارتون پر از گل باشه. من آیدین هستم و گلخونه دارم. اومدم با یه ویدیوی باحال از دنیای گل گیاه. امروز میخوام بریم سراغ حسن یوسف، همون گیاه خوشگلی که برگاش یه عالم رنگ داره. خب توی این ویدیو قراره همه چی رو در مورد گیاه حسن یوسف بهتون یاد بدم، از خرید و نگهداری تا تکثیر و هرس کردن. اگه دوست دارین یک گیاه رنگارنگ و زنده توی خونتون داشته باشین، این ویدیو رو از دست ندین. چطور میتونیم یک گیاه سالم و محکم رو از گلخونه انتخاب و خرید کنیم؟ اولا که گیاهی که انتخاب میکنین باید سالم باشه، برگ‌ها شاداب و بدون لکه باشه، ساقه‌ها محکم باشن و ایستاده باشن، ساقه‌ها افتاده نباشه. زیر برگ‌ها رو حتما چک کنین که آفت نداشته باشه و اینکه گیاهی رو انتخاب کنین که پرپشت باشه و تک ساقه نباشه. و اما این گیاهی که انتخاب کردین به چه میزان نوری نیاز داره؟ اولا که گیاه حسن یوسف یک گیاه نوردوستی هستش، ولی نور باید غیر مستقیم باشه. هرچه نور بیشتر باشه رنگ برگ‌ها پررنگ‌تره. نور مستقیم باعث میشه که سر برگ‌ها بسوزه. اگه نور کم باشه برگ‌ها سبز و ساده میشن، به اصطلاح علفی میشن و رنگ‌هاشون از بین میره. دمای ایدئال گیاه حسن یوسف بین 18 تا 26 درجه هستش. دماهای پایین رو دوست نداره، زیر 10 درجه معمولا شادابی خودش از دست میده و حتما از باد کولر و بخاری دورش کنین. اما خاک مناسب گیاه حسن یوسف ترکیب خاک باغچه و خاکبرگ و ماسه رودخانه هستش. برای اینکه یک گیاه خوبی داشته باشین شما میتونید از اول بهار تا اوایل پاییز بهش کود 3-20 بدین به نسبت 2 در 1000. هر 20 روز میتونید این کود رو بهش بدین. خب اگر میخواین گیاهاتون جوان و توپل و پرپشت باشه حتما گیاهاتون رو هرس کنید. اگر گیاهاتون گل داده گلا رو هرس کنید، چون رشد زایشی و تولید گل باعث میشه که گیاه انرژی خودش رو از دست بده و در نتیجه گیاهاتون کم رشد، کوچیک و برگ‌ها خیلی ریز میمونن. خب گیاه حسن یوسف هم مانند همه گیاهان یک سری مشکلاتی داره، یک سری آفاتی داره که باید کنترل بشه. مهمترین آفتی که گیاه حسن یوسف داره آفت شپچک عدالت هستش که در صورت مشاهده میتونید از سم کنفیتور یا دورسپان طبق دستور روی لیبل سم استفاده کنید. و همچنین بعضی وقتا میبینید که برگا خورده شده یا سوراخ شده. پشت برگا رو نگاه کنید، احتمالاً کرم سبز رنگی هستش که داره برگا رو میخوره. میتونید به صورت فیزیکی با دست جدا کرده و از بین ببرید. خب دوستان رسیدیم به بخش تکثیر این گیاه. گیاه حسن یوسف رو هم میتونیم از طریق بذر زیادش کنیم و همین که میتونیم با قلم زنی ازدیادش کنیم. اولا که این گیاه 1 ساله محسوب میشه و میتونیم با قلم زدن همیشه تو خونه داشته باشیم و اینکه همه فصول میتونیم قلم بزنیم، ولی بهترین زمان بهار و اوایل تابستان هستش. مراحل قلم زنی هم به این صورت هستش که شما یک ساقه سالم 10 تا 15 سانتی رو انتخاب میکنین و با قیچی تمیز که قبلا ضد عفونی شده از زیر گره اون نقاط برجستی هستش که جفت برگ از اونجا میرویه. قلم ها رو به صورت قریب میبریم و اگه یه خورده باشه تا اون ته قلمه خوش بشه بهتره و مستقیم قرار میدیم در داخل بستری که از قبل آماده کردیم. حالا میتونیم به جای یک قلمه
چند تا قلمه تو یک گلدون بذاریم که یک گیاه پرپشت داشته باشیم. بستری هم که برای قلم معمولا استفاده میکنیم بستری هستش کوکوپیت با ماسه با هم مخلوط میکنیم. اگه یه خورده پریلیت هم اضافه کنیم بهتره. یک بستر سبک که قلمه ها زودتر تو این بستر ریشه دار میشه و میتونیم این گلدونی که قلمه زدیم ببریم یک جای خنک و نیمه سایه. یک 10 روزی اونجا هستش، بعد کم کم بهش آفتاب میدیم تا ریشه ها پرتر بشه، پر بشه. هر موقع ریشه ها پر شد، گلدون ریشه پر شد، میتونیم باز گلدون عوض کنیم، یک گلدون یه سایز بزرگتر استفاده کنیم. و همین که میتونیم قلمه ها رو مستقیم در داخل آب بذاریم به طوری که ته قلمه به ته شیشه نچسبه. میتونیم ریشه دار شدن این قلمه رو داخل آب ببینیم. بحث تعویض گلدون هم وقتی شما دیدین ریشه گلتون از زیر گلدون زده بیرون، دیگه وقت تعویضش هستش. شما میتونید سالی یک بار و اوایل بهار یه سایز بزرگتر از گلدون قبلی گلدونتون تعویض کنید و موقع تعویض گلدون هم ریشه‌های خراب و قشنگ جدا کنید. خب چند تا نکته طلایی هم من بگم. برگاش رو مرتب غبار پاشی کنید تا شاداب بمونه. هر 2-3 ماه یه بار گلدون رو بچرخونید تا همه جای گیاه نور بگیره. اگر میخواین رنگتر بشه نور بیشتری بدین بهش. خب دوستان، اگر این ویدیو به درتون خورد و بنده را لایق دونستید لایک بزنید و کانال رو سابسکرایب کنید و توی کامنت ها مشکلات و تجربهاتون رو با گیاه حسنی یوسف برام بنویسید.